ماجرای شب‌های تاریک پلچرخی دهه 1350 1360. زندان پلچرخی در زمان حکومت حزب خلق و پرچم بعد از کودتای سور 1357 به یکی از سیاه‌ترین مکان‌های افغانستان تبدیل شد. در آن سالها هزاران نفر از دانشجو، استاد، ملا، کارمند، تاجر و حتی آدم‌های بیگناه به اتهام‌های واهی گرفته می‌شدند و به پلچرخی منتقل می‌شدند. یکی از بازماندگان، مردی به نام عبدالکریم که بعدها به خارج رفت، خاطرهایی را اینطور تعریف می‌کند. او می‌گفت: شبیم را به صف کردند. چشم‌ها بسته، دست‌ها بسته. صدای زنجیر و درهای آهنی همه جا می‌پیچید. بعضی را با کامیون می‌بردند، هیچ وقت برنمیگشتند. ما به آن می‌گفتیم سفر بی برگشت. من جوانی 25 ساله بودم، فقط به جرم داشتن یک کتاب اسلامی مرا گرفته بودند. شبی که نوبت من رسید خیال کردم دیگر تمام است. اما به طور معجزه‌آسا اسم مرا از لیست پاک کردند. بعدها فهمیدم یکی از زندانبانها اهل همان ولایت من بود و پنهانی کمکم کرده بود. او میگفت: هر صبح وقتی در سلول باز میشد همه ما چشم به زمین میدوختیم تا ببینیم کدام بستر خالی شده. این ترس و انتظار از مرگ از خود مرگ هم سخت‌تر بود. خیلی ها از پلچرخی زنده بیرون نیامدند و ابرهای دستجمعیشان سالها بعد پیدا شد. اما بازماندگانی مثل عبدالکریم تا آخر عمر خاطرات آن روزها را فراموش نکردند.